یازدهمین روز آبان ماه برابر با 10 نوامبر سال 1317 خورشیدی برابر با 1938 میلادی، در گذشت مصطفی کمال پاشا معروف به آتاتورک به معنی پدر ترک ها. آتاتورک نخستین رئیس جمهور لایک ترکیه بود که از جوانی وارد نظام شد و در جنگ علیه ایتالیا در لیبی و سپس جنگ بالکان شرکت کرد، ولی بزرگترین پیروزی نظامی او که موجب شهرت و محبوبیت وی در میان نظامیان ترک شد، شکست دادن نیروهای فرانسه و انگلیس در نبرد گالیپول بود. او بعد از این جنگ در مراحل نهایی جنگ جهانی اول در قفقاز و روسیه جنگید و پیروزی هایی به دست آورد. آتاتورک پس از جنگ جهانی اول در رأس افسران جوان ناسیونالیست طی کودتای امپراتوری عثمانی را منحل کرد و با تشکیل دولت موقت انقلابی در آنکارا جمهوری ترکیه را بنا نهاد. مصطفی کمال سپس سلطنت و خلافت را در امپراتوری عثمانی که جز سرزمین کنونی ترکیه چیزی از آن باقی نمانده بود لغو کرد و به عنوان اولین رئیس جمهور ترکیه انتخاب شد. سال 1361 خورشیدی برابر با 1982 میلادی، در گذشت لئونید برژنف رهبر پیشین اتحاد جماهیر شوروی سابق که در خانواده فقیر در اوکراین به دنیا آمد و پس از اتمام تحصیلاتش وارد حزب کمونیست شد و مدارج ترقی را پیمود. برژنف در طی سالهای بعد با حمایت خروشچف به کمیته مرکزی حزب کمونیست راه یافت و در جریان جنگ جهانی دوم تحت نظر مستقیم خروشچف در سمت کمیسر سیاسی ارتش سرخ در اوکراین خدمت کرد. برژنف در جریان 19 کنگره حزب کمونیست شوروی به توصیه خروشچف به عضویت کمیته مرکزی حزب کمونیست برگزیده شد و پس از مرگ استالین نیز تحت توجه و حمایت خاص خروشچف به سرعت در تشکیلات حزبی ترقی کرد و به سمت دبیر کل هیئت رئیسه شورای عالی اتحاد جماهیر شوروی که یک مقام تشریفاتی و معاون رئیس جمهور بود انتخاب شد و در نهایت به مقام معاونت خروشچف در رهبری حزب ارتقا یافت. برژنف در همین موقعیت حساس، هنگامی که خروشچف برای استراحت در خارج از کشور به سر می‌برد، به حامی خود خیانت کرد و موجبات برکناری او را از نخست وزیری و رهبری حزب کمونیست شوروی فراهم ساخت. از این زمان برژنف 58 ساله رهبری شوروی سابق را در اختیار گرفت. سال 1383 خورشیدی برابر با 2004 میلادی، در گذشت محمد یاسر معروف به یاسر عرفات رئیس تشکیلات خودگردان فلسطین که در قاهره به دنیا آمد و پس از طی تحصیلاتش سعی در ایجاد هماهنگی میان دانشجویان فلسطینی علیه رژیم صهیونیستی نمود و در این راستا جنبش فتح برای آزادی فلسطین را تأسیس کرد. عرفات پس از چندی ریاست کمیته اجرایی سازمان آزادی بخش فلسطین صاف را بر عهده گرفت و در طول سالهای بعد به عنوان نماینده ملت فلسطین شهرت یافت و با همین عنوان در سازمان ملل و کشورهای جهان حضور پیدا کرد. او در سالهای آخر عمر در حالی که مقر تشکیلات خودگردان به اقامتگاه او تبدیل شده بود در محاصره اسرائیل قرار گرفت و ناگهان بیمار شد. او را برای مداوا به فرانسه فرستادند ولی به سرعت حالش بدتر شد و فوت کرد. گزارش‌های مبنی بر مسمومیت او با مواد رادیواکتیو مطرح می‌باشد.